پسرم ممکن در کنارتون شینم. معنی اساسی کلمه جهاد این مبارزه است پسرم. در قرآن این کلمه بیشتر در یک جایگی با عباره در راه خدا استفاده می شود. جای جهاد در کلام خدا عادتاً از سخنان حضرت پیغمبر محمد صلی الله علیه و آله و سلم که بعد از بازگشت به مدینه، بعد از جنگ شدید با مخالفان دینی نو گفته است استفاده می شود. ما از جهاد خرد بازگشتیم تا جهاد بزرگ را آغاز نماییم. از او میپرسند یا رسول الله کدام جهاد بهتر از با شمشیر مبارزه بردن بر ضد کافران است؟ رسول الله پاسخ میگویند جهاد بزرگ این جنگ با دشمنی سر سینه خود، جنگ با نفس خود، جنگ با من خود. جهاد بزرگ پسرم این کمک به همسایگان است. جهاد بزرگ این صحیح دقیق آموختن قرآن. جهاد بزرگ این مبارزه با ضعیفی ها و تنبلی های ماست. ایمان حقیقی پسرم این راه به سوی صلح است. ایمان کامل این راه به سوی مرحمت، همت. پسرم از منبع های معتمد باید استفاده برد.